مشکلی داشتم توی سوالی نمیتونستم حلش بکنم. اومدم با کمک هم حلش بکنیم. این شهید همون شهیدیه که تو خواب دیدم. تو خواب دیدی؟ آره، باورت نمیشه. چرا ناراحت شدی؟ دیدم که چطوری شهید شد. دوست دارم مادر شهید رو ببینم. چرا؟ چطوری خونه شهید رو میتونی پیدا کنی؟ فهمیدم. مدرسه. سلام محمد. خوش آمدید. بفرمایید. بفرمایید. میخوام برم فقط همین اسلام به جنگام. خونن تو کوچیکی هنوز جوانی. سرم جبهه بود، رفته بود جبهه. شهید به من گفت داخل میدون جنگ چی کار میکنی؟ بعد یه کمی با هم حرف زد. گفت من میرم وضو بگیرم و بیام باید بیشتر حرف بزنم. پسرم میخواست وضو بگیره. رفت وضو بگیره، یه صدای بلندی اومد. یه ترکش خمپاره اومد. من نگاه کردم، هم گرد خاک بود.